زخم کاری یعنی زخم تو دل کاشتن انتقامی کسی که داری یا کینه که تو دلته و باعث به روز انتقام میشه. اما باید انقدر حرفه‌ای باشی که انتقامتو به روز ندی تا بتونی سخت‌ترین نقش ازش انتقام بگیری. زخم کاری رفت تو دلمون، هرچی که ساختی ما ازمون گرفتی. همه خاطراتی که با عشق و محبت ساختیمش رو تو ازم گرفتی. پر از نور کم خونه به هم نور تا به مجذور این خونه دلش شدم. از وقتی ندیدم که هوامو نداری، پس چرا کینه بشه آخه تو دلم. یه زخم کاری باعث درد و کینه تو قلبمه، همش روزا مثل سیاه و جهنمه. میدونی هر شب و میگیرم سیاهی رو خودم، شاید بگیره یه انبار نفت. یه سیاهی که سال هاست تو دلم پر از اتفاق کینم خاموش نمیشه. یه زخم کاری باعث درده که عکسامون پاره تر از این بشه. گفتم زخم کاری اینه که اول انتقامتو بگیری بعد جنگ بشه. جنگم که معنای خونو میده، اما باید به روز ندی. باید یه جوری یه ضربه‌ای بزنی که نفهمه طرف از کجا ضربه خورده. حس به این ضربه خوردن افراد با تو شکستشونه، شکستی که اونا رو داغون کنه، زندگیشون رو نابود میکنه، باعث دردی که درد دوای خوب میشه. پس انتقامه. از وقتی دیدم تو نیستی کنارم، ای عکس‌ها رو دوره کنم و ورق بزنم، میبینم خونه پر از تارم پر از چشمای من نورشون کم شده. تو رو دیگه جدیدن نمیشناسم، اون آدمی که فکر میکنم تو بودی هنوزم نمیشناسم. یه زخم کاری باعث درد و زخم این جون منه، هر شب و میدیدم رفته این خون دله. هر شب و زخم میزنه به منم میگه چقدر این خون دله. پر از زخم کاری باعث این زخم دله، باعث زخم اون کینه اصلا انتقامه. همه شبهایی که پر از این خونه ترجم شبه، میدونی خونه دلم بدجوری تور دله. گرفتن انتقام باعث سبب خوشحالی طرفه. کینت بذار سالها تو دلت باشه و روز تو هم میرسه. از قدیم و ندیم گفتن تو کوچه ما هم عروسی میشه. خلاص.